سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در سوتمه تالش. امروز جمعه 15 تیر ماه و ساعت حدود 4 عصر. سوتمه تالش در بام تالش و در جنگل‌های سیاه‌داران قرار داره. این سوتمه با طول حدود 1 کیلومتر در سال 1382 توسط یک شرکت آلمانی ساخته شده. امکان استفاده از سوتمه در تمام فصول سال امکان پذیره. منظره زیبا از شهر تالش در کنار کافه ها و رستوران های موجود در محوطه، فضای سبز و همچنین وجود گوزهای زیبا از امکانات و ویژگی های جالب این مجموعه است. همچنین این مجموعه دارای عکاسی است که خاطرات شیرین سوتمه سواری رو برای شما ثبت میکنه و با دریافت هزینه اون رو به شما تحویل میده. سوتمه گردنه حیران که چند روز پیش ولاگش رو در کانال قرار داریم، به دلیل طولانی تر بودن مسیر و همچنین بیشتر بودن شیبش به نظرم هیجان انگیزتر بوده و تجربه متفاوت تری رو از سوتمه سواری بهتون میده. اگر به دیدن ولاگ سوتمه گردن حیران هم علاقه دارید، لینکش رو براتون در قسمت توضیحات این ویدیو قرار میدم. و اما شهر زیبای تالش، جاهای دیدنی این شهر از شمارش خارجند و میشه سالها در مورد زیبایی ها و جاهای دیدنی صحبت کرد. ییلاقات دیدنی مثل سوباتان، شکردشت، جاده زیبای اصالم به خلخال و همچنین جاده زیبای خلخال به پونل همگی از زیبایی ها و جذابیت های این شهرند. جنگل و ساحل گیسوم هم که چند وقت پیش ولاگش رو در کانال قرار دادیم جزئی از این زیبایی های منحصر به فرده. لینک ولاگ این ساحل زیبا و تونل درختیش رو هم براتون در قسمت توضیحات قرار دادم. بازار هفتگی در تالش در روزهای پنجشنبه برگزار میشه. مردم این شهر به زبان تالشی صحبت میکنن. این شهر زیبا در 117 کیلومتری مرکز استان گیلان یعنی شهر رشت و در همسایگی شهرهای آستارا، اردبیل و رضوانشهر قرار داره. اگه قصد سفر به گیلان رو دارید، حتما تایمی از سفرتون رو به دیدنی های تالش اختصاص بدید. اگر به دیدن جاهای دیدنی این شهر علاقه دارید، پلیلیست مربوط به شهر تالش رو بهتون پیشنهاد میکنم. خواهشم با لایک‌ها و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنیم. در ضمن در روزهای یک شنبه و پنجشنبه هم در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید. من نفت میخوام بزنم خیلی راحته. آدم که رجوع نداره. این وقت منم واقعا چه میخواد؟ استفاده گیس که میشه یه میفته پایین که بازم میره. میشه خارمان. چی میشه؟ چه بالا؟ بنداز Destination
تو چه زنشی برای نجاتی نه بعدی بسه رازی نه نمانه شده تو که لعنت نمانه ای خوب شده همین هم بگیری؟ تو بفرستی همینه؟ عادي زين ما زين عادي فاصله
اینجوری نگه. وقتی میگه وایسه این یکی دیگه میگه بس تو. یه پای